سلام دوستای عزیزم، من مسعود هستم. خوش اومدید به کانال یوتیوب واک WM. امروز اومدیم از این قایق پارویا بشینیم. از اینجا میبره به اون طرف. خیلی چیز باحالیه، گفتم براتون ویدیو بگیرم ببینیم. بچه‌ها قیمتش هم 2500 تومانه. همین الان لایک رو بکوبید، سابسکرایب هم بکنید، کامنت هم برام بذارید، بریم ویدیو رو ببینیم. میری میای؟ آره. من پول خود ندارم و صدیه ایبی نره. یا کجا بشینیم؟ مرسی. خب بچه‌ها، خیلی ممنونم که ویدیو منو تماشا کردید. امیدوارم لذت برده باشید. همین الان لایک رو بزنید، سابسکرایب یادتون نره. خیلی مراقب دلای زیباتون باشید. دوستتون دارم.